باغ زیبای لاتی در شهر دهلی هند دویدن و شادی و نشاط و خرسندی در محفل یوگای خنده. این مردم به یک نوع ورزش آمیخته با مشق‌های نفس‌کشی، حرکت‌های سبک و داروی قدیمی و بی‌منت یعنی خنده مشغولند. سنتوش صحی طبیب آزموده از حاضران می‌خواهد هر گونه که دلشان می‌خواهد بخندند، پروای نگاهی کجی کسی را هم نداشته باشند. خنده به انسان پیوند جسمانی، روحی، اجتماعی و معنوی می‌دهد. سالهای اخیر یوگا به یک جزء زندگی ساکنان شهرهای بزرگ هند تبدیل یافته است. یوگای خنده که سالهای 90 پیدا شد، بیش از پیش رایج‌تر می شود. اساسگزار یوگای خنده طبیب مدن کتری است. او سال 1995 وقتی راههای رهایی از استرس یا فشار روانی را تحقیق می‌کرد، اولین محفل خنده را در باغ براه انداخت. در یک ماه 150 نفر به او پیوستند. مغز ما بین خنده واقعی و خنده ساخته فرق نمیگذارد. حتی اگر شما فقط برای خنده بر دروغ بخندید، عین منفعت طبی را میگیرید. تحقیقات عالمان آمریکایی نیز نشان داده است که خنده خطر سکته دل را کمتر می‌کند. ما می‌دانیم که بین خنده و ماده‌های کیمیایی که مغز برای وسیع شدن رگ‌ها ترشح می‌کند، رابطه وجود دارد. عین زمان این به کاهش التهاب و مقدار کلسترول و کاهش لخت بستن خون مساعدت می‌کند. سازمان دکتر کتریه حالا محفل‌های خنده را آنلاین نیز برگزار می‌کند تا مردم از گوشه‌های گوناگون جهان توانند با هم بخندند. وقتی من به یوگای خنده مشغول می شوم با مردم معاشرت می کنم. وقتی با مردم معاشرت می کنیم فشار روانی پایان می آید. دیگران هم به ما الهام می بخشند و همه از اینجا رخ بلند می روند. اساسگزار یوگای خنده میگوید در دنیا به قدر کافی مسائلی هست که انسانها را جدی و غمگین نگه می دارد. برای همین باید خندید. زندگی جدی است، مرگ جدی است. در این جهان چیزهای جدی خیلی زیادند. اکنون وقتی آن رسیده است که ما خنده را جدی بگیریم.